بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، دوستان عزیز، برادران و خواهران گرامی، در حلقه نهم از کتاب الابانة الصغرى امام ابن بطة رحمه الله تعالی هستیم. تا حدیث شماره 54 خوانده بودیم. حدیثی که امروز میخوانیم ان شاء الله از حدیث نمبر 55 میباشه. اثری است از عمر بن خطاب رضی الله عنه که فرمود: القرآن کلام الله عز وجل فلا تحرفوه الى غیره. قرآن کلام الله عز وجل است، ایره تحریف نکنین، یعنی معنایش تحریف نکنین، به چیز دیگری تفسیر نکنین. و عبدالله در کتاب السنه و آجری در کتاب الشریعه به سند صحیح روایت کردن که در اونجا عمر بن خطاب رضی الله عنه گفته: القرآن کلام الله فلا تصرفوه على آرائکم. قرآن کلام الله است، او را بر آرایتان، بر نظرات خودتان تفسیر نکنین. یعنی قرآن بر رأی و تفسیر خودتان، بر نظر خودتان تفسیر نکنین، بلکه او چیزی که رسول صلی الله علیه و سلم از قرآن فهمیدن، او چیزی که مقصود الله سبحانه و تعالی بوده و صحابه تفسیر کردن، به همه قسم تفسیر بکنین. و قال عمر رضی الله عنه: ان الله عز وجل لم يأمر عباده الا بما ينفعهم ولم ينههم الا عما يضرهم. عمر ابن خطاب رضی الله عنه گفت که الله سبحانه و تعالی بندهای خود امر نکرده مگر به او چیزی که به آنها فایده میرسانه و آنها را باز نداشته، نهی نکرده مگر از او چیزی که برشان ضرر میرسانده. یعنی او چیزی که الله سبحانه و تعالی حلال قرار داده، او چیزی را که الله تعالی حرام قرار داده، در او حکمتی است، در او خیری است برای بنده ها که باید بنده ها از پیروی بکنن، از پیش خود دلیل نگن، از پیش خود چون چرا نگن، باید با جان و دل را قبول بکنن. و عثمان رضی الله عنه میگه: الباطل فی موافق النفس و ان رأیت ان لله عز وجل فیه طاعه. در چیزی که نفست موافقت کرد، میگه بدان که همون باطل است. در اکثر موارد همین قسم میباشه. و این رأیت ان لله عز وجل فیه طاعه، اگر چیزی که در نظر که هستی فکر بکنی که در طاعت الله هستی، در نظر تو ای باشه که تو داری طاعت الله را انجام میکنی، لیکن وقتی دیدی که هوای نفست به او راضی هست، بدان که تو در باطل هستی. و علی بن ابی طالب رضی الله عنه میگه: الهوا یصد عن الحق. پیروی از هوا، پیروی از نفس، یک از انسان از حق باز می‌داره. این واقعیت است. الله سبحانه و تعالی در قرآن گفتگی است: ولا تتبع الهوا فیضلک عن سبیل الله. از هوا پیروی نکن. هوا و چیزی که مخالف با شریعت اسلام باشه. الله سبحانه و تعالی میگه از هوای نفس پیروی نکن که فیضلک عن سبیل الله، تو از راه الله باز می‌داره. و علی رضی الله عنه میگه: الهوا عند من خالف السنه حق و ان ضربت فيه عنقه. بر کسی که مخالفت با سنت کردگی است، بدعت انتخاب کردگی است، هوا در از او که از حق می باشه، او را به شکل حق می بینه. و این ضربت فیه عنقه، اگرچه گردنش هم زده شود. بله، خوارج همین قسم نبودن. خوارج حاضر شدن جنگ بکنن، از هوای نفسشان پیروی کردن، جنگ کردن، کشته شدن. جعد بن درهم کشته نشد در انکار صفات، جهم بن صفوان در انکار صفات کشته نشد، و سایر کفار کسن اینا که به خاطر عقیده کفریشان جان میتن. الله سبحانه و تعالی از حال از اون بیان کرده: قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا. بگو آیا شما را خبر بدم به کسی که زیاد زیان میکنه، ضررش بسیار زیاد است، زیاد زیان دیدگی است، هم در دنیا و هم در آخرت. و چی کسی است؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. کسانی که در دنیا کس تلاش بسیار زیاد میکنن، خود بسیار خسته میسازن، ای که در نظرشان است که کار نیک انجام میدن. و هم يحسبون انهم يحسنون صنعا، اونها گمان دارن به حسابشان است که دارن کار خیر انجام میدن، کار نیک انجام میدن. اولئک الذين كفروا بآیات ربهم. اینا کسایی هستند که با آیات ربشان، با آیات الله سبحانه و تعالی کافر شدن، و لقائه و بر دیدار الله کافر شدن. فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا. در نتیجه پیروی از هوای نفسشان اعمالشان حبط و نابود، و در روز قیامت برای آنها الله تعالی میگه که ارزش قائل نیستیم و وزنی برپا نخواهیم کرد. یعنی اینا دیگه ترازی میزان بر اینها گذاشته نمیشه. و ترازی میزان که از بر مسلمان هاست که اعمالشان که از ترازی میشه بالا و پایین میشه، بر کفاریش ترازی نیست، مستقیم در جهنم است. چنانچه ما در احادیث صفات در کتاب السنه توضیح دادیم، در اینجا الله سبحانه و تعالی انسان ها را جمع میکنه، خلایق، و باز میگه هر کسی که هر چیز را عبادت میکرد دنبال او بره. کفار هر چیزی که در دنیا عبادت میکردن دنبال او میرن. الله سبحانه و تعالی تمثیل از اونها رو جور میکنه و اینا کس دنبال از روان میشن، به اون قسم میرن به جهنم میرن. فقط مؤمنین باقی میمونن و در بینشون منافقین هم هست. باز همینجا است که الله سبحانه و تعالی ساق خود نشان میده، مؤمنین سجده میکنن، منافقین سجده کردن نمیتونن، منافقین هم اونجا جدا میشن. فقط مسلمان ها باقی میمونن، مؤمنین باقی میمونن. همین است که الله سبحانه و تعالی میگذره، وقتی گذشت اثر الله سبحانه و تعالی باقی میمونه.
میکنه. الله تعالی میگه شما بگذرید. باز رسول صلی الله علیه و سلم با مؤمنینی که هستن اینا میگذرن از پل صراط میباشه که میگذرن. در اینجا فقط مؤمنین هستن که اعمالشان زیاد میباشه، اعمالشان کم میباشه. آخر مؤمن کسی است که چهرهش و دست و پایش که میسوزه و میشکل تا از پل صراط میگذره. آخر مؤمن نمی است که ما در حدیث صفاتی را توضیح دادیم. یعنی ترازوی میزان کس بر مؤمن است، ترازوی میزان بر اعمال مؤمن گذاشته میشه نه بر کفار. و ابن عباس رضی الله عنه میفرماید لا تضربوا کتاب الله بعضه ببعض، شما کتاب الله را بعضش و بعض دیگر نزنین که یکی تان از یک آیه دلیل بگیرن دیگری از آیه دیگر دلیل بگیرن. این توضیح دادیم در درس قبل مکمل توضیح دادیم میره. و در اثر دیگر ابن بطال رحمه الله آورده میفرماید و جلد عمر رضی الله عنه سبیغ التمیمی فی مسائلته فی حروف من القرآن. عمر رضی الله عنه سبیغ تمیمی را او از حروف قرآن از مشابهات قرآن پرسان میکرد، او را که جلد زد، او را شلاق زد. او را ما در درسای قبلی کمی توضیح دادیم که سبیغ آمده بود در مدینه دنبال مشابهات قرآن بود، از هر کس در مورد مشابهات قرآن پرسان میکرد. این خبر به عمر رضی الله عنه رسید. عمر رضی الله عنه را پیش خود تلبیس و او را شلاق زد. از او پرسان که تو کی هستی؟ گفت من بنده الله سبیغ هستم. عمر بن خطاب رضی الله عنه گفت من بنده الله عمر هستم. و او را قزد که سر و صورتش تا پایش مکمل خون میریخت. گفت که یا امیرالمومنین مرا الاک کو هر چی که در سرم بود از یادم رفت. و اونجا عمر رضی الله عنه سر از او باز کرد، سرش دید که کل نیست، یعنی سرش تراشیده نیست. گفت اگه سر تراشیده میبود تو را قتل میکردم. نظر به حدیث خوارجی که رسول صلی الله علیه و سلم بیان کرده است که خوارج یک صفتشون است که سرایشان تراشیده میباشه. گفت رسول صلی الله علیه و سلم بیان کرده بودن سر از را دید که اگر این واقعا همون کسی باشه که رسول صلی الله علیه و سلم در حدیث گفته بودن، گفت قتلش میکنم. دید که اون نیست، گفت اگه سر تراشیده میبود والله قتلت میکردم. در درس قبلی هم بیان کردیم که سبیغ همیشه یاد میکرد این احسانی که عمر رضی الله عنه به او کرده بود. احسانش بود که او را از سوال کردن در مورد متشابهات قرآن که او را باز داشته بود و او را شلاق زده بود همیشه را یاد میکرد. میگه خیر بزرگی بود که عمر رضی الله عنه بر من رسند و الا گمراه میشدم. اثر دیگر از ابن مسعود رضی الله عنه میفرماید اذا سمعت الله عز وجل يقول كذا وكذا فاصغ لها سمعك فانما هو خير تؤمر به او شر تنهى عنه. زمانی که شنیدی که الله سبحانه و تعالی بر تو این قسم میگه که یا ایها الذین آمنوا اطاعت بکنین، این کار انجام بدین، اون کار انجام بدین. وقتی قال الله شنیدی و قال الرسول شنیدی، چون اطاعت از رسول صلی الله علیه و سلم اطاعت از الله سبحانه و تعالی میباشه. میگه وقتی که شنیدی فاصغ لها سمعك، میگه گوش خدا به او قرار بده. فانما هو خیر تؤمر به، میگه بدان که خیر است که بر تو امر میشه یا شر است که از او بازداشته میشی، در هر حالتش بر تو خیر میباشه. و ابن مسعود رضی الله عنه میگه القرآن کلام الله عز وجل فمن قال فيه شيئا فانما يتقوله على الله عز وجل. قرآن کلام الله عز وجل میباشه. اگر کسی از هوای نفس خود چیزی بگه در تفسیر قرآن، در تعویل قرآن از هوای نفس خود چیزی را بگه، این بیگمان بر الله کس دروغ میبنده. و میشکل از شعبی رحمه الله نقل است که میفرماید ان الذي يفسر القرآن برأيه انما يرويه عن ربه. می کسی که قرآن بر رأی خود و تفسیر میکنه و بیگمانی است که از رب خود تفسیر میکنه. یعنی میگه که مقصود الله تعالی همی است. وقتی یک آیت تلاوت میکنه تفسیر میکنه بر رأی خود، به نظر خود، هدفش چی است که میگه الله تعالی به همین شکل گفتگی است. میگه هدف الله می بوده، قصد الله می بوده. اگر از هوای نفس خود گفتگی باشه این خود دروغ بسته کردگی است بر الله و جرم از بسیار سنگین می باشه بله واقعیت. و در اثر دیگر ابن عمر رضی الله عنهما میفرماید من ترک السنه کفر. کسی که سنت ترک بکنه کافر میشه. سنت یعنی راه و روش رسول صلی الله علیه و سلم، راه و روش صحابه. کسی که فعل رسول صلی الله علیه و سلم، منهج رسول صلی الله علیه و سلم ترک میکنه، منهج صحابه را ترک میکنه، منهج کسی دیگر انتخاب میکنه، راه کسی دیگری را انتخاب میکنه که مخالف با منهج رسول صلی الله علیه و سلم، مخالف با منهج ابوبکر و عمر و عثمان و علی باقی صحابه می باشه، و انسان کافر میشه. لا شک ولا ریب، هیچ شکی نیست. از خاطر بعضی از برادر از ما میپرسن که میگن کسی سنت ترک بکنه کافر میشه. ما به اونا میگیم که دو قسم سنت است. یک سنتی است که ترک کردن از او که از کفر است، سنتی است که گرفتن از او فرض است و ترکش کفر می باشه. یک سنت است که گرفتن از او انجام از یک فضیلت است، در استحباب داخل میشه و ترکش هم کس گناه نمی باشه. مثل از بعضی از نمازهای نوافلی که هست، یا کسی مثلا مسواک ترک میکنه یا یک سنت از پیشش ترک میشه، سنت هایی که با ترکش انسان گناهکار نمیشه. لیکن اگر کسی سنت به طور کلی ترک میکنه، یعنی راه روش رسول صلی الله علیه و سلم ترک میکنه، انسان کافر میشه. و امروز خیلی کساست که ادعای سنت دارن، در حقیقت اینا خلاف سنت میرن. چقدر که به این سنت های نوافل و به چیزا
خود پابند بسازن، مثل صوفیا که میباشن. چقدر که خود به اذکار و تسبیحات و به سنت هایی که ترکش گناه نمیباشه خود به اینها ملزم بکنن، لیکن وقتی که در عقیده که از خلاف سنت رسول صلی الله علیه و سلم رفتگی هستن، کافر شدگی هستن. و مثل خوارج چقدر عبادت میکردن، چقدر عبادت میکردن. ما در درس کتاب و سنت توضیح دادیم که رسول صلی الله علیه و سلم میگن که شما نماز خودت با نماز از اون برابر کردن نمیتونه، روزی خود با روزی از اون برابر کردن نمیتونه. لیکن اونا کافر شدن. به خاطر چی کافر شدن؟ به خاطری که از راه رسول صلی الله علیه و سلم سرپیچی کردن، سنت دیگر انتخاب کردن. سنت که گفته میشه یعنی راه روش رسول صلی الله علیه و سلم، راه روش ابوبکر و عمر، راه روش صحابه. سنت ای است. کسی که کامل ترک میکنه کافر میشه، لا شک ولا ریب. و ابن عمر رضی الله عنهما ایره در کجا گفتگی است؟ ایره در نماز سفر گفتگی است. در اونجا از او پرسیده میشه که نماز سفر چه قسم است؟ میگه رکعتین، دو رکعت میباشه نماز سفر. من خالف سنه کفر، می کسی که با سنت میگه مخالفت بکنه کافر میشه. در سفر که از نماز قصر خوانده میشه. کسی را قصدن کار انجام بده که بگه نه من پورا میخوانم، نظر به حدیثی که از ابن عمر رضی الله عنهما کافر میشه. چرا؟ به خاطر دین دیگر آوردگی است. او به زعم خودش است که از رسول صلی الله علیه و سلم دین بهتر فهمیده، از صحابه دین بهتر فهمیدگی است. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در سفر 2 رکعت خواندن، تو میگی که من 4 رکعت میخوانم، یعنی میگه که من از اون عبادت بهتر انجام میدم، عبادت بیشتر انجام میدم. انسان کافر میشه به خاطر که قصدن خلاف سنت رسول صلی الله علیه و سلم سنت دیگر آوردگی است، بدعت دیگر آوردگی است. و عمر بن عبدالعزیز رحمه الله میفرماید السنه انما سنها من علم ما جاء في خلافها من الزلل ولهم كانوا على المنازعه والجدل اقدر منكم. کسانی که سنت بجا گذاشتن، دین گذاشتن، میگه آنها خوب میدونستن، یعنی اون چیزی که مخالف سنت میباشه خوب میدونستن. و اونا میگه خیلی قادر بودن به جدل ها، به منازعاتی که بعد از صحابه که از مردم پیدا شدن، اهل بدعتی که پیدا شدن، میگه اونا خوب میدونستن، یعنی میتونستن که چی بکنن، مثل شما سخن بگن، میتونستن اون چیزی که شما میخواین میتونستن گپ بزنن. مثال در تعویل صفات الله سبحانه و تعالی که اگر باشه، رسول صلی الله علیه و سلم میتونستن بگن که ید الله کسی به معنی قدرت الله است یا به معنی رحمت الله است. رسول الله صلی الله علیه و سلم ید الله را تفسیر به دیگه چیز میکردن، یا صفت رجل، صفت پای الله تعالی را به چیز دیگه تفسیر میکردن، یا صفت نزول الله سبحانه و تعالی را که الله تعالی نزول میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم مفسر قرآن، اینا میتونستن بر چیز دیگه تفسیر بکنن، خیلی آسان بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم از کنیزک سیاه‌پوست میپرسن که این الله در کجاست؟ یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت میکنن که الله تعالی مکان داره، چون عین یعنی کلمه عین که الله در کجاست با چیزی گفته میشه که اون مکان داشته باشه. میگه این الله در کجاست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم از او پرسان میکنن که مفسر قرآن هستن، او میگه الله فی السماء. رسول صلی الله علیه و سلم میگن اعتقها فانها مؤمنه، میگن آزادش کن مؤمن است. یعنی مفسر قرآن رسول الله صلی الله علیه و سلم، امام هدایت، نبی هدایت. اگر این آیات صفات قابل تعویل می بود، رسول صلی الله علیه و سلم تعویلش میکردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم به تایید آیات قرآن که از احادیث گفتگی هستند، الله سبحانه و تعالی در قرآن یاد کرده که ید الله بل یداه مبسوطتان، الله سبحانه و تعالی 2 دست داره. و الله سبحانه و تعالی گفتگی است که عینای، یعنی من 2 چشم دارم. واصنع الفلک باعیننا، به نوح علیه السلام میگه کشتی را زیر چشمان ما درست بکن. الله سبحانه و تعالی وقتی که بر خود چشم ثابت کرده و بر خود صورت یا روی ثابت کرده، و یبقى وجه ربک، روی الله تعالی باقی میمانه، یعنی الله سبحانه و تعالی اینا رو ثابت کرده. و رسول صلی الله علیه و سلم در تایید از او کس، در تایید آیات قرآن احادیث بیان کردن، میفرمایند کسی اگر به وجه الله، به روی الله شما چیزی را میخواه برش بتن. و میشه که رسول صلی الله علیه و سلم در احادیث بیان کردن صفات دست الله تعالی را، صفات چشم الله سبحانه و تعالی را بیان کردن. گفتن که دجال 1 چشم داره و این ربکم لیس بیعور، ربتان کس 1 چشم نداره بلکه 2 چشم داره. یعنی اگر این آیاتی که در مورد صفات از قابل تفسیر و تأویل می بود، اولاتری بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم تفسیر و تأویل میکردن. بس اونا چی تأویل نکردن، تفسیر نکردن. بر ما هم لازم نیست که از پیش خود چیزی بگوییم. و چیزی که دین رسول صلی الله علیه و سلم است باید او گرفته شوه، او تایید شوه، او با جان دل قبول شوه. از پیش خود نباید چیزی را بگوییم. و در اثر دیگری که ابن بطه رحمه الله ورده میفرماید وقال رجل لابن عباس رضی الله عنهما الحمد لله الذي جعل هوانا على هواكم. یک نفر آمد به ابن عباس رضی الله عنهما گفت که الله را سپاس میگیم که هوای ما را به هوای شما موافق قرار داد، یعنی رأی ما را موافق رأی شما قرار داد. ابن عباس رضی الله عنهما گفت ان الله عز وجل لم يجعل في هذه الاهواء شيئا من الخير. الله سبحانه و تعالی در این آرا و نظریات که هیچ خیر نگذاشته است. در هوای نفس الله سبحانه و تعالی هیچ خیر نگذاشته. و انما سمي هوا لانه يهوي بصاحبه في النار. میگه به خاطر از هوا گفته شده است که صاحب از او، کسی که از هوای نفس خود پیروی میکنه، میگه در آتش پرت میکنه، در آتش میاندازه. و در کتاب شریعه
ابو حمزه با ابراهیم نخعی میگه یا ابا عمران ای هذه الاهوى اعجب اليك فاني احب ان اخذ برايك واقتدي بك. با ابراهیم نخعی رحم الله میگه که ای ابا عمران کدام از این هوا کدام از این نظرات میگه بر تو پسند است، بر تو قابل قبول است، میگه من دوست دارم که رأی تو رو بگیرم و با تو اقتدا بکنم. ابراهیم نخعی رحم الله میگه ما جعل الله فی شیء منها مثقال ذره من خیر، میگه الله سبحانه و تعالی در اینا کس هیچ خیر قرار ندادگی است، مثقال ذره از خیر قرار نداده. و ما هي الا زینت الشیطان، میگه اینو نمی باشه مگر زینت شیطان. و ما الامر الا الامر الاول، میگه امر نیست مگر هیچ نظر نیست مگر نظر اول. نظر اول کی است؟ یعنی سنت رسول صلی الله علیه و سلم و سنت صحابه. و در اثر دیگری که ابن بطال رحمه الله ارده میفرماید و قال الحسن و مجاهد و جبر و ابو العالیه الریاحی انما سمي هوا لانه يهوي بصاحبه في النار. حسن بصری و مجاهد و ابو العالیه که تابعین میباشند رحمهم الله، اینا گفتن به خاطر از اینکه هوا گفته شدگی است لانه یهوی بصاحبه فی النار، به خاطر که امی هوا که صاحب خودم کسی که از او پیروی کرده، از هوای نفس خود پیروی کرده، از گمراهی پیروی کرده، میگه یهوی بصاحبه فی النار، او را پرد میکنه میاندازه در آتش. و قال الحسن، حسن رحم الله گفت من حسن بصری ما من داء اشد من هوا خالط قلبا، میگه هیچ مریضی خطرناکتر سختتر از هوای نفس نمی باشه، از هوایی که قلب خلط بکنه در قلب داخل شود. و ابو قلابه میگه ایاکم و اصحاب الخصومات، میگه دور باشین از کسانی که اهل جدل می باشن، کسانی که اختلافات آوردن. فانی لا آمن ان یغمسوک فی ضلالتهم، میگه من شما را در امان نمیدانم که شما را در گمراهی قرار ندن. اگه با اونها نزدیک شدین بی مزه میره که شما در گمراهی قرار بگیرین و از اونها پیروی بکنین. او یلبسو علیکم بعض ما تعرفون، یا به شما بپوشانن بعضی چیزایی را که میفهمیدین، بعضی از چیزایی را که شما حق میدیدین وقتی که با اهل بدعت نشستین یک بار تغییر بکنین. این اصلا چیزی است که ناممکن نیست. والله ما میشناختیم برادرانی را، آره میشناسیم بعضی از برادرانی که با اهل بدعت نشستن، فقط در یک مجلس با اهل بدعت نشستن، اتفاقی شد نمیخواستن بنشینن، نشستن والله به دینشان شک کردن. والله چه قسمی که از محمد ابن سیرین رحم الله از اون نقل است و از حسن بصری از سایر تابعین نقل است که اونا میگفتن که ما نمیخوایم از اهل بدعت کس آیه قرآن بشنویم. چرا؟ میگفت به خاطر که میترسیم که اینا آیه قرآن تفسیر بکنن به هوای نفسشان و ما در گمراهی قرار بگیریم، اون چیزی که میفهمیم، اون چیزی که حق میدانستیم حق باطل فکر بکنیم. از خاطر دوستای خدا اهل توحید مؤمنین میگیم که از شنیدن سخنان اهل بدعت، از شنیدن دروس و محاضراتشان که از دوری بکنین، از خواندن کتابهایشان دوری بکنین، هرگز نشنوین و نخوانین اونها را، به خاطر که اگه خواندین بی مزه میره که شما در فتنه از اونها قرار بگیرین. والله ایمان ما و شما هیچ وقت از ایمان تابعین برتر و افضلتر نمی باشه. وقتی که تابعین با این قدر ورع و تقوایی که داشتن، اونا در ایمانشون میترسیدن که در فتنه اهل بدعت قرار نگیرن، پس ما و شما به طریق اولا باید بترسیم، به خاطر که هرگز ایمان ما و شما و علم ما و شما برابری نداره با ایمان اونها. یه واقعیت گپ است. و اثر دیگری که ابن بطال رحمه الله ورده میگه و کره عطاء و طاووس و مجاهد و الشعبی و ابراهیم رحمهم الله ان یفتوا فی شیء من الخصومات و قالوا الخصومات محق الدین. ابن بطال رحمه الله میفرمایه که عطاء و طاووس و مجاهد و شعبی و ابراهیم نخعی که کل اینا تابعین هستن، شاگردای صحابه هستن رحمهم الله تعالی، میگه اینا بد دیدن که فتوا بدن در چیزی از این خصومات، در چیزی از این مسائلی که جدل میباشه از پیش خود چیز بگن و گفتن که الخصومات محق الدین، مسائلی که اختلافی میباشه، مسائلی که مخالف با منهج صحابه میباشه، میگه اینا گفتن که محق الدین، این هلاکت دین است، دین از بین میبره، نابود میکنه. و ابن بطال رحمه الله میگه ما خاصم ورع قط، انسان پرهیزگار هیچ وقت مخاصمه نمیکنه، جدل نمیکنه. انسان پرهیزگار هیچ وقت در مورد آیات قرآن جدل نمیکنه. آیات قرآن میگیره خیلی ساده و راحت، خیلی ساده و راحت به فهم رسول صلی الله علیه و سلم، به فهم صحابه تفسیر میکنه. والله پیروی از سنت آنقدر راحت است، آنقدر راحت است که خیلی خیلی راحت است. چنانچه بر رحمه الله میگه که تقلید بکو از صحابه، تقلید بکو از صحابه و تابعین که راحت شو، میگه خدا راحت بکو، استریح، میگه راحت بکو خدا با تقلید از صحابه و تابعین، یه واقعیت راحتی است. و عمران بن حسین رضی الله عنه میگه الحیاء من الایمان. در اینجا ابن بطال رحمه الله حدیث آورده از عمران بن حسین، میفرماید الحیاء من الایمان، حیا از ایمان است. فقال رجل عنده، مرد در نزد گفت فی الحکمه مکتوب ان من الحیاء ضعفا و منه وقارا، در حکمت نوشته شدگی است که بعضی از حیا ضعف است و از او کس وقار میباشه، بعضی از حیا ضعف است بعضیش وقار میباشه. فقال عمران بن حسین رضی الله عنه گفت احدثك عن رسول الله صلی الله علیه
مسلم وتحدثني عن صحفك لا اكلمك ابدا. ما از رسول صلی الله علیه و سلم بر تو روایت میکنه و تو از کتاب خود بر من روایت میکنی، لا اکلمک ابدا، گفت هرگز با تو دیگه سخن نمیزنم، ابدا برای همیشه با تو سخن نمیزنم. الله اکبر. و این حدیثی که ابن بطه رحمه الله با اشاره کرده، ممکن اما حدیثی است که در بخاری مسلم روایت شده است که رسول صلی الله علیه و سلم در اونجا فرمودن الحیا خیر کله، کل حیا از خیر است. چنانچه در اینجا دیدم که یک نفر در نزد عمران رضی الله عنه میگه که بعض از حیا ضعف است، بعض از حیا وقار است. در اینجا میگه من از رسول صلی الله علیه و سلم روایت میکنم، تو از کتاب خود بر من میگه که در کتاب میتونه قسم نوشته شدگی است. و امروز ما میبینیم دیده و دانستن احادیث رسول صلی الله علیه و سلم میگیرن، میبینن احادیث میبینن و حدیث رد میکنن. امی اهل بدعتی که ما شما میبینیم، چی از جهمیه باشه، چی از اهل رای پیروان ابو حنیفه اینا باشه، کل اینها را که میبینیم احادیث رسول صلی الله علیه و سلم با هوای نفسشان، با پیروی از شیوخ کافرشان رد میکنن. الله. در نزد عمران بن حسین رضی الله عنه از یک حدیث یاد شد، یکی از مردم گفت لو قرأتم سوره من کتاب الله كان افضل من حديثكم، گفت اگه سوره از کتاب الله رو به من بخونین، گفت از این سخنایی که شما میگین بهتر بود. فقال عمران رضی الله برای گفت انك لاحمق، گفت تو احمق هستی. اتجد الصلاه فی کتاب الله مفسره، و دیدی که در کتاب الله در قرآن که از نماز با تفسیر بیان شده باشه. اتجد الزکات فی کتاب الله مفسره، گفت آیه زکات دیدی که در کتاب الله در قرآن مفسر با تفسیر بیان شده باشه. ان القرآن الحکمه و ان السنه فسرته، گفت قرآن حکمت است و این سنت است که تفسیر کردگی است و این سنت است که تفسیر شدگی است. ما که اگر حدیث میگیم دین ما است، این حدیث است که قرآن تفسیر میکنه. اگر تو قرآن فقط بگیری، قرآن بگیری بگی هر چی که در قرآن است قبول دار، چیزی که غیر قرآن باشه قبول ندارن، پس تو کافر هستی. پس سنت رسول صلی الله علیه و سلم ترک کردی تو. چنانچه امروز قرآنیون پیدا شدن و کسانی در افغانستان و پاکستان در اینجا پیدا شدن است که احادیث بخاری و مسلم رد میکنن. به خاطر چی؟ میگن که خلاف عقل است، خلاف عقل است، ما قبول نمیکنیم. یا میگن که حدیث که مخالف قرآن میباشه. اعوذ بالله. هیچ حدیث مخالف قرآن نیست، لیکن فهم تو انسان که ناقص است، فهم تو انسان که کور است، تو کور است، حق دیده نمیتونی. الله سبحانه و تعالی به اطاعت خودش و به اطاعت رسول صلی الله علیه و سلم امر کرده و رسول الله صلی الله علیه و سلم به سنت خودشان و سنت خلفای راشد و سنت صحابه که امر کردن. هر کسی که سنت رسول صلی الله علیه و سلم و سنت صحابه را گرفت کامیاب میشه، هر کسی که خلاف اینها را رفت گمراه میشه. و از ایوب سختیانی رحمه الله نقل است، میگه قال رجل عند مطرف ابن عبد الله لا تحدثون الا بما في القرآن. یک نفر در نزد مطرف ابن عبد الله گفت که به ما روایت نکن مگر چیزی که در قرآن است، فقط چیزی که در قرآن است و من نقل بکن. مطرف گفت ان والله ما نريد بالقرآن بدلا، گفت ما والله ما در مقابل قرآن یک بدلی را نمیبینیم، یک چیزی نمیبینیم غیر از قرآن چیزی را بگیریم. ولكن نريد من هو اعلم بالقرآن منا، لیکن ما میبینیم چه کسی در مورد قرآن از ما که عالم تر بود. میبینیم صحابه از ما که در قرآن عالم تر بودن، به فهم از اونا میگیریم. میبینیم که تابعین، کسانی که از صحابه تعلیم دیدن. مجاهد رحم الله میگه من 3 بار قرآن میگه در نزد ابن عباس تیر کردم، 3 بار تفسیر قرآن در نزد ابن عباس تیر کردم. سبحان الله. این تابعین شاگردای صحابه اینا کسانی نبودن که از پیش خود چیزی گفته باشن، مکمل در منهج صحابه بودن، از صحابه تعلیم دیده بودن و رسول صلی الله علیه و سلم سنت صحابه را دین گفتن. سنت صحابه خودش دین است که عمل میشه بود، چرا که اونها به قرآن عالم تر بودن، اونها به فهم احادیث عالم تر بودن، دیده بودن، از رسول صلی الله علیه و سلم شنیده بودن، میدونستن که حق چی است. و در طبقات الكبرى از ابي قلابه روایت است، میگه اذا حدثت الرجل بالسنه فقال دعنا من هذا وهات كتاب الله فاعلم انه ضال. اگر بر کسی از سنت سخن گفتی و گفت که دعنا من هذا، بگذار من از چیزا نمیخوام بشنوم، و هات کتاب الله، گفت از قرآن و من دلیل بیار، میگه فاعلم انه ضال، بدان که گمراه است. و بربهاری رحمه الله در کتاب شرح السنه میگه اذا سمعت الرجل تأتيه بالاثر فلا يريده ويريد القرآن فلا تشك انه رجل قد احتوى على الزندقه فقم من عنده ودعه. اگه بر کسی از حدیث رسول صلی الله علیه و سلم یا از اثر صحابه و تابعین آوردی و او دیدی که نمیخواست این حدیث بشنوه یا اثر بشنوه و گفت قرآن میخوایم، میگه فقط از قرآن به دلیل بیار، اگه به این شکل به تو گفت، بربهاری رحمه الله میگه فلا تشك انه رجل قد احتوى على الزندقه، هیچ شک نکو که انسان که از زندقه کفر کسی را پوشاندگی است. فقم من عنده و دعه، میگه از نزد برخیز و او را ترک بکن، دیگه با اون نشین، نگو که با ما گفتگو بکن میره به حق هدایت بکنم، نه، ترکش بکن، دیگه با او سخن نگو. و در اثر 73 از مقدام ابن معدی کریب رضی الله عنه نقل است، میگه حرم رسول الله صلی الله علیه و سلم یوم خیبر اشیاء، رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز خیبر که بعضی چیزا را حرام کردن، مثل گوشت خر حرام کردن و متعه حرام قرار دادن، بعضی چیزا را که رسول صلی الله علیه و سلم حرام قرار دادن و گفتن یوشک رجل على اریکته یاتیه ما امرت او نهیت فیقول دعون من هذا ما ندری ما هذا علیکم بکتاب الله،
رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن امکان از میره یک روز یک زمان بیایی که نفر در تخت خود نشسته باشه، یعنی دنبال علم نره، علم کسب نکنه، بیخی راحت نشسته باشه، برش بیای او چیزی که من امر کردم یا نهی کردم، یعنی حدیث رسول صلی الله علیه و سلم خوانده شو و گفته شو که این چیز رسول الله صلی الله علیه و سلم حلال قرار دادن و این چیز حرام قرار دادن، این چیز بیان کردن، این چیز نهی کردن. میگن او تو زمان بیای او نفر میگه که دعونا من هذا، بگه که مرا بگذارید از این چیزا، ما نمیخوایم که از حدیث بشنوم، ما ندری ما هذا، ما نمیدونیم چی است، علیکم بکتاب الله، و بگه که فقط کتاب الله را بگیرین. یعنی او تو زمان میای و امروز ما میبینیم حدیث صحیح می باشه که امام احمد و امام ترمذی و ابو داود و دارمی روایت کردن و ابن حبان میره صحیح میدانه. یکی از به نام مفتی منیر شاکر، یک حنفی زندیق کافر می باشه که پیروی از ابو حنیفه کسی را به کفر رساندگی است و اکثر کفار امروز که هستن، اکثر کسایی که امروز در افغانستان سکولار شدن، در افغانستان و پاکستان مناطق که است، اکثرشون این احناف بودن، چون دین ابو حنیفه که از دین است بر رأی و قیاس می باشه. از خاطر اینا که از رأی و قیاس از ابو حنیفه یاد گرفتن و امروز میان احادیث بخاری مسلم رد میکنن و چنانچه گلبدین به حکمتیار کسی نجس کافر کس و هم که از بر احادیث بخاری و مسلم تن وارد میکنه، میگه خیلی از این حدیث کس میگه چی میباشه، قابل قبول نمیباشه، مخالف عقل میباشه، چون دین ابو حنیفه بر اساس عقل بود و امروز چیزایی که اینا میگن یعنی چیزی است که اینا از ابو حنیفه یاد گرفتگی هستن، واقعیت است. و هر چی امروز ما از سکولارها میبینیم، مثلا که در افغانستان اینا بودن یک زمان خود مسلمان میدونستن، بعدها سکولار شدن، اینا حنفی بودن پیروی از ابو حنیفه، اینا را که به الحاد با کفر کشاندگی است که امروز در مقابل حدیث رسول صلی الله علیه و سلم عقل خود میارن، میگن این حدیث قبول نمیشه به خاطر که مخالف عقل است، یعنی چیزی که مخالف عقل بود میگن قبول نمیشه. و یک از اونها که منیر شاکر میباشه که در پاکستان است، یک حنفی زندیق است، او به میشه کلمه حدیث رسول صلی الله علیه و سلم میگه ترازو میکنیم بر قرآن، میگه اگه با قرآن موافق بود قبول است، اگه نبود میگه ترکش میکنیم. اعوذ بالله. بلکه تفسیر قرآن کس به حدیث میشه، فیصله کننده قرآن کس سنت رسول صلی الله علیه و سلم است. قرآن فیصله کننده سنت نمیباشه، بلکه سنت فیصله کننده قرآن میباشه. سنت تفسیر قرآن میکنه، قرآن تفسیر حدیث نمیکنه، بلکه حدیث تفسیر قرآن میکنه. چنانچه آثار بعدی را میخونیم ان شاء الله. و در اثر 74 ابن بطال رحمه الله اثری را آورده است، میگه وقال رجل لابن عمر رضی الله عنهما ارایت مردی در نزد ابن عمر رضی الله عنه گفت که ارایت یعنی نظر تو است، نظر تو است، نظر تو نظر بده. گفت نظرت چی است، نظرت چی است؟ ابن عمر رضی الله عنه گفت اجعل ارایت بالیمن انما هي السنن. گفت که رأی و نظر بنداز به یمن، برو به یمن قرار بده، یعنی پرتوسو. انما هي السنن، گفت بلکه سنت است و چیزی که بیان میکنم این سنت است. گفت بخاری روایت کرده در اونجا لفظ حدیث به قسم است که میگه ان رجلا سأل ابن عمر رضی الله عنهما عن استلام الحجر، کسی از او پرسان کرد که در مورد دست زدن به حجر الاسود. ابن عمر رضی الله عنهما گفت که رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یستلمه و یقبله، رسول صلی الله علیه و سلم دیدم که دست میزدن و بوس میکردن. گفت ارایت ان زحمت، ارایت ان غلب. گفت نظر چیزی که در شلوغی قرار بگیریم. باز در اونجا بود که ابن عمر رضی الله عنهما گفت اجعل ارایت بالیمن، گفت ارایت خدا و نظر خدا گفت در یمن قرار بده. و ابن بطال در ابانه الکبری میگه در اونجا گفته شده اجعل ارایت عند الثریا، ارایت خدا در ثریا قرار بده، در ثریا قرار بده. اینجا کس چی ارایت نیست، اینجا دین است، دین است و چیزی است که سنت است. میگه بیان کردیم دیگه، باز نظر خدا بیان نکرد در مقابل دین. واللالکایی از ابن الطباع روایت کرده میگه جاء رجل الى مالك بن انس فسأله فقال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم كذا فقال ارایت لو كان كذا. یک نفر در نزد امام مالک رحمه الله آمد از یک چیزی را پرسان کرد و امام مالک رحمه الله حدیث رسول صلی الله علیه و سلم گفت و او گفت که ارایت لو كان كذا، اگر دیدی که این قسم بود چی میگه؟ قال مالک رحمه الله این آیت تلاوت کرد، آیه که در سوره النور آیه 63 می باشه. الله سبحانه و تعالی گفتگی است فلیحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب الیم. باید بترسن کسانی که مخالفت با رسول صلی الله علیه و سلم میکنن، این که به آنها فتنه برسه و اون یا اینکه به آنها از عذاب دردناک به آنها برسه. و در کتاب الشریعه از عمران القصیر روایت است میگه ایاکم و هؤلاء الذين يقولون ارایت، دور باشین از این مردمی که میگن که ارایت، نظر تو چی است، نظر تو چی است، از نظر و از رأی گم میزنه. گفت از اینا دور باشین، بلکه دین از دین سنت است، سنت بیان میشه، دین بیان میشه، دین گرفته میشه. دین نیست که بر رأی خود نفسی، بر هوای نفسی که تفسیر شود، بلکه دینی است که بر اساس قرآن و سنت، و دینی است که بر اساس قال الله قال الرسول که قبول میشه. قال الشعبی رحمه الله ما قضیت لی رأیا قط، شعبی رحمه الله گفت که هیچ وقت هرگز بر رأی خود فیصله نکردگی هستم، هیچ سخنی را بر رأی خود نگفتگی هستم. و در طبقات الکبرى محمد ابن جحاده میگه از امام شعبی رحمه الله پرسیده شد در مورد مسئله ای که در نزد از نبود، فقیل له برش گفته شد قل برأیک، رأی خود بگو، نظر خود بگو. گفت ما تصنع برأی، گفت رأی من چی است، من چی هستم، کی هستم که نظر بدم من. و در ابانه الکبرى از عطا رحمه الله نقل است، گم تابعی بود، میگه از او چیزی پرسیده شد او گفت که لا ادری،
چیه نمیدانم. فقیل الله برش گفته شد قل فیها برأیک، گفت خیر نظر خود بگو. و گفت انی لاستحی من الله ان یدان فی ارضه برأیه، گفت من حیا میکنم از الله ای که من رأی را بگم، نظری را بگم از پیش خودم، الله سبحانه و تعالی مرا در روی زمین که از مرا زنده نگه داره. من چه قسم یک نظری را بگم که در زمین الله سبحانه و تعالی قرار دارم. چنانچه در درس قبلی از ابوبکر صدیق نقل کردیم که در مورد آیه 31 سوره عبسه و فاکهة و اب معنیش چی است از او پرسیده شد، گفت ای سماء تظلنی و ای ارض تقلنی اذا قلت فی کتاب الله ما لا اعلم. چه آسمان مرا در سایه خود قرار میده و چه زمین مرا در خود جای میده که من در کتاب الله چیزی را بگویم که نمیدانم. من چه قسم یک چیز از پیش خود بگویم. من و از عمر رضی الله عنه به شکل نقل است که در منبر بود همین آیه تلاوت کرد، گفت که فاکهة و اب، فاکهه گفت هذه الفاکهه قد عرفناها، گفت فاکهه را خود میدانیم که میوه است. فمل اب، گفت اب چی است؟ سپس بر نفس خود برگشت گفت لعمرک ان هذا له التکلف یا عمر، گفت قسم به ذاتی که بر تو عمر دادگی است، این یک چیزی می باشه که تکلف می باشه، چیزی است که بر تو لازم نیست که بدانی چی است یا عمر. یعنی صحابه به این قسم بودن. ابوبکر و عمر که رسول صلی الله علیه و سلم گفتگی هستن که اقتدوا بالذین من بعد از من به دو نفر اقتدا بکنن. اونا از پیش خود چیزی رو نمیگفتن، او چیزی رو میگفتن که از رسول صلی الله علیه و سلم شنیده بودن یا دیده بودن، او چیزی رو که میدانستن دیده بودن او رو میگفتن، از پیش خود هرگز چیزی رو نمیگفتن. و اینجا عطا رحم الله میگه که من حیا میکنم که از نفس خودم، رأی خودم در کتاب الله چیزی را بگویم، در دین الله چیزی را بگویم و الله سبحانه و تعالی مرا در زمین خود که از مرا جای بده. چطور الله تعالی مرا در روی زمین خود جای بده در حالی که من از نفس خود، از هوای خود سخن گفتگی هستم. و قال قتاده رحم الله گفت لم افتی برأی منذ 30 سنه، گفت از 30 سال بیسو ما به رأی خود به نظر خود فتوا ندادگی هستم. و در کتاب سیر از نقل است که ابو هلال میگه سألت قتاده عن مسئله، از قتاده در مورد مسئله پرسان کردم، فقال لا ادري، گفت نمیدانم. قل فيها برأيك، برش گفتم که برای خود بگو، نظر خود بگو. قال ما قلت برأي منذ 40 سنه، گفت از 40 سال به این طرف ما از نظر خود، از رأی خود چیزی نگفتگی هستم. و کان یومئذ له نحو من 50 سنه، میگه اون وقت میگه عمرش 50 ساله بود. از زمانی که خود فهمیده میگه من برای خودم، بر نظر خودم چیزی نگفتگی هستم. الله اکبر. دین است برادرها. وقتی که به شما میگیم که سنت صحابه، سنت تابعین اینا گرفته میشه، به این خاطر است هیچ وقت از پیش خود چیزی نمیگفتن. صحابه و چیزی را میگفتن که از رسول صلی الله علیه و سلم شنیده بودن و عالم بودن بر قرآن و سنت، و تابعین و چیزی را میگفتن که از صحابه شنیده بودن و میدونستن که حدیث رسول صلی الله علیه و سلم است یا اقوال صحابه است، تفسیر صحابه است. اونها میدونستن، برای چیزی که میدونستن سخن میگفتن. و همین قدر بسنده میکنیم ان شاء الله. آثار زیادمون که باید میخوندیم و دوست داریم که اینا رو بخونیم، لیکن میخوایم که برادر خسته نشون، ان شاء الله خسته کن تمام نشه. به همین قدر اکتفا میکنیم. آثار دیگر را در درس بعدی میخوانیم ان شاء الله. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. صلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.